میخواستم از روش غسل و کفن شاه اطمینان پیدا کنم. بنابراین سری به او زدم و چیزی رو دیدم که باورم نمیشد. محمد رضا شاه پهلوی در قاهره وصیت کرده بود که بعد از فوتش پیکرش کنار افسرانی دفن شود که بعد از انقلاب با دستور حکومت آخوندی اعدام شدند. آن هم به شکل ناعادلانه، فقط به این دلیل که به ایران خدمت می‌کردند. شهبانو فرح در کتاب خاطراتش در کتاب کهندیارا اینطور نوشتند: در روزهای پایانی شاه در بیمارستان بود و فرهناز کنار تختش و رضا پایین تخت ایستاده بود و من با پزشکان مشغول صحبت بودم. پادشاه 2 نفس کوتاه و بعد نفسی عمیق کشید و خاموش شد. والا حضرت اشرف گفت چشمانش را ببند و کیسه محتوی خاک ایران و دعاهایی که یک عمر با خودش همراه داشت را از زیر بالشتش برداشتم. دکتر پیرنیا حلقه ازدواجمون را از دست شاه در آورد و به من داد. من این حلقه را از آن روز به بعد در کنار حلقه خودم در انگشتم دارم. ما رو از اتاق خارج کردن. بعدن هر کدوم به نوبت برای خداحافظی برای بار آخر تونستیم بالای سر شاه بریم. موقعی که پیشانیش را بوسیدم، یک لحظه احساس کردم که او همچنان زنده است. خبر مرگ او افرادی که اغلب ایرانی بودند و روزها منتظر شنیدن خبری از پادشاه بودند را در غمی خاموش فرو برد. صدای گریه ها در مغزم میپیچید. همه ما غم و اندوه مشترکی داشتیم. من به اونها گفتم اعلیحضرت ما را ترک کرد و دیگر بین ما نیست. اما نباید شهامت خودمون را از دست بدیم. لازم راهی رو که ایشون در اون قدم گذاشتن ادامه بدیم. سخت‌ترین بخش ماجرا خبر دادن به لیلا و علیرضا بود که در کاخ قبه بودند. به محض رسیدن به قصر، انور سادات و جهان جلوی در ایستاده و منتظر بودند که محبت و دلداری خودشون رو نثار ما کنن. آنطور که پرستار لیلا تعریف می‌کرد، لیلا به محض بیدار شدن به اتاق علیرضا رفته بود و در همونجا هر دو این خبر را از زبان پرستار شنیده بودند که به آنها گفته بود پدرتان با فرشتگان حالا در آسمان هست. چند دقیقه بعد لیلا را دیدم که به اتاق خودش رفت و تکه پارچه سیاهی از لباس عروسکش را بالای تخت خود آویزان کرد. قدرت اینکه شب رو به تنهایی به صبح برسونم نداشتم. از بچه‌ها خواستم کنارم بمونن. رضا و فرهناز و لیلا آمدند. البته که علیرضا ترجیح داد با غم خودش در تنهایی بمونه. ما تشک‌ها رو روی زمین پهن کردیم و شب رو با گریه و دلتنگی گذروندیم. مراسم تشییع پیکر شاه در 7 مرداد 59 یعنی 2 روز بعد از درگذشت او انجام شد. پیکر شاه به کاخ عابدین منتقل شده بود. از قصر عابدین در گرمای سوزان مرداد ماه در قلب قاهره به سوی مسجد الرفاهی راه افتادیم. همسر من آنجا به طور موقت به خاک سپرده شد. میدونم که آرزوی او این بود که پیکرش بعد از مرگ در کنار افسرانی دفن شود که بعد از انقلاب به دست حکومت اعدام شدند. افرادی که برای ایران سالها زحمت کشیده بودند. همسرم میخواست کنار آنها دفن شود، اما نمیشد چون چنین چیزی ممکن نبود. در مسجد الرفاهی پیکر شاه به یک مقبره زیرزمینی منتقل شد. اجازه ورود به آنجا را به ما ندادند. اما رضا و پسر انور سادات با چند نفر دیگر تابوت را حمل کردند. البته که در اون لحظات کسی به فکر علیرضا نبود. او با لحن جدی به یکی از اطرافیان گفته بود میخوام قبر بابامو ببینم. رفت و آرامگاه پدرش را دید. سید طالب رفاعی در کتاب خاطراتش در مورد روز غسل دادن محمد رضا شاه و با ذکر این مسئله که در ماه رمضان قرار داشت و همه گرسنه و بیحال بودند، گفت که من مقدار کفن و نوع غسل میت را توضیح دادم. در حین کار خواستم که از درست بودن روش غسل و کفن میت باخبر بشم که سری به آنها زدم. دیدم پادشاه را کفن کردند. کفن را باز کردم و چیزی را دیدم که باور نمی کردم. صورت پادشاه اصلاً شبیه هیچ میتی که تا به حال دیده بودم نبود. صورتش اصلاً رنگ پریده نبود. سفید و بیروح نشده بود. انگار اصلاً نمرده بود.
در مورد او زیاد شنیده بودم، از کارها و خدماتی که برای کشورش انجام میداد. اینکه او چقدر مرد بزرگ و شریفی بود. انور سادات هم در مصاحبه‌ای گفت: شاه ایران برای من مثل یک دوست و برادر واقعی بود. مردی بود که همیشه در کنار من و مردم مصر باقی موند. اما این مرد نتونست که زندگی عادی داشته باشه و آرزوهایی که در سر داشت رو پیاده کنه. هیچ کس درک نمی کرد او به عنوان یه پادشاه چقدر زجر کشیده. من هم نمیتونستم باور کنم که چرا مردی مثل او باید اینطور از کشورش بیرون شود و در خاک غریبه دفن شود. واقعا تنها چیزی که آدم میتونه بگه اینه که او یه مرد واقعی بود. هیچ کسی از سران قدرت‌های دنیا جز انور سادات چنین صحبتی نکرد. انور سادات گفت شاه در زمان پادشاهیش که در 37 سال بود، حکومتش ایران را به جایی رساند که جز رتبه‌های برتر دنیا در هر زمینه‌ای بود. حالا چرا به اندازه یک قبر هم در وطن خودش جایی نداشت؟ یاد پادشاه گرامی. سپاسگزارم که ویدیو را لایک می‌کنی. اگه تا الان عضو کانال نشدی، از پایین همین ویدیو کانال را سابسکرایب کن و زنگوله کنارش هم بزن تا اولین نفری باشی که ویدیوها رو می‌بینی.